نباشد جز الله پروردگار، که زنده است و پاینده آن کردگار. نگیرد خدا را کسالت فرا، نه هرگز به خواب اندر آید خدا. زمین و سماوات از آن اوست، همه ملک گیتی به فرمان اوست. چه کس راست در پیش یزدان سزا، شفاعت کند جز به اذن خدا. ز روز ازل تا به شام ابد، بداند همه چیز از خوب و بد. به چیزی ز علم یگانه اله، احاطه ندارد کسی هیچگاه. جز آنچه بخواهد خدای نکو، که مردم بدانند از علم او. بود وسعت علم او بیکران، فراتر ز عرض است و 7 آسمان. ندارد بر او زحمتی حفظشان،